салом дӯстони гиромӣ, ҳамаи шуморо хушомадед мегӯем ба дарси навбатии имрӯза. Дарси даҳум аст аз силсила дарсҳои забони туркӣ аз китоби Истанбул А1. дар дарси гузашта дар хотир дошта бошед, агар дар бораи ҷонишинҳои ишоратӣ суҳбат карда будем. Бу, шу, о, агар дар хотир дошта бошед, дар инҷо будем. خب تو اینجا آمده. اکنون امروز از قسمت آکوما یعنی خواندن آغاز می نماییم، اما دوامی موضوع درسی گذشته است، یعنی همون جانشین های اشاراتی را در اینجا بار دیگر تکرار میکنم. خب آکوما خیلی گفتیم خواندن، صنف یعنی صنف یا صنف خانه، آنه یعنی اینجا را اگر دیده باشین در این قسمتی رسم یعنی چی است به زبان روسی؟ کاندیشنر، به زبان انگلیسی کاندیشنر، ایر کاندیشنر، به زبان ترکی کلیما می شود، کلیما. اما به زبان تاجیکی نمیدونم ترجمه این کلمه هست یا نیست، جای گناه خوردم، یعنی خنک کنک بگیم یا خنک دهنده بگیم. خب اون کسی که ترجمه ترکیش بدونه میتونه نویسن، اما با زبان روسی یعنی کاندیشنر، یعنی اونه او کلیما، یعنی وای چیست، وای چی است؟ کاندیشنر است. او تحته مı؟ O tahta mı? Evet, o tahta. Yani vay çizt, vay tahta است. Tahta yani bunun tahtayı sinir رو در نظر دارد. Onlar kim? Onlar kim? Onlar öğrenci. Yani اونها کیا هستند؟ اونها دانشجویان. یعنی وقتی که اینجا آنها آمد در زبان ترکیه دیگر دانشجویان نمیآید. آنها دانشجو. اما در زبان ترکی آنها دانشجویان هستند میشود. Onlar ne? Kitaplar. Onlar ne? اینجا دیده سوشید کتاب ها هستند. onlar ne? اونها چی ها هستند؟ کتاب ها. kitaplar، کتاب ها. یعنی وقتی یک کسی از ما میپرسد که اونها چی هستند، یعنی میتوانیم onlar کتاب بگیم یا kitaplar بگیم. اگر جانشین اشارتی آوردیم پس onlar kitap میشود. چون که در اینجا onlar öğrenci اومد. اما اگر جانشین نآوردیم پس شکل جمع میاریم. جانشین شخصی، جانشین اشاراتی اگر نآوردیم پس شکل جمع میاریم کلمه رو. kitaplar. و اینجا باشد رایانه دستی است، یعنی کامپیوتر دستی. شونه شو bilgisayar، یعنی وای چیست؟ وای رایانه است، یعنی کامپیوتر. شونه وای چیست؟ شو کتاب. شو کتاب یعنی وای کتاب است. شونه bu kalem. Bu kalem yani vay çizt این قلم است. Bu kalem mi? Bu kalem mi? Yani o این قلم است. Hayır bu kalem değil. Ne این قلم نیست. Bu defter. این دفتر است. Bu ne? این چیست؟ Bu sıra. این میزی که نشستگاهی طلبه بگیمش. اما با زبان روسی parta یعنی میز. خب دیگر در ترکی هم میز کرسی میگن. میز میتونیم میز ترجمهش کنیم. اما سرا به معنای نوبت نیز میآید. سرا به معنای نوبت، وقتی که در نزد پوچتا یا در نزد نامبر خانه مثلا مردم در نوبت میستن، همون نوبت رو مثلا سرا میگن. سرا نوبت. خب اینجا دل bilgisi. دل bilgisi یعنی قاعده زبان، یا که هم گراماتیک بگیم یا دستور زبان، دستوری زبان. بو شو آ یعنی بو این می شود، شو وای او وای. چون در درس پیشین ترجمه کرده بودیم با زبان انگلیسی this that این آن. و کیم کی یا کیست، نه چی یا چیست با زبان انگلیسی who what. خب در اینجا فرقیت بو شو او را در درس گذشته برای شما بیان کرده بودیم.
و در اینجا شاید که خوبتر و واضحتر باشد بو مسا یعنی این میز است و در اینجا اگر دیدید باشید یعنی یکن یعنی نزدیک پس فهمیده میشه که بو برای یکن استفاده میشه برای قریب شو مسا وای میز است در اینجا نگاه کنیم اوزاک نوشته شده است اوزاک یعنی دور برای دور پس فهمیده میشه که شو برای دور استفاده میشه او مسا وای میز است در اینجا نگاه کنیم چوک اوزاک یعنی خیلی دور پس فهمیده میشه که او برای خیلی دور استفاده میشه است او برای خیلی دور استفاده میشه است örnek یعنی مثال میشود örnek مثال به زبان روسی образец به زبان انگلیسی example میشه example شد خب مثلا بونه یعنی این چیست و این دیر در بین قوس میبینید این یک موضوع علاهیده است در سوی آینده با پررگی در این باره شرح خواهیم داد اما معنایش اگر به زبان توجیکی ترجمه کنیم است میشود است برای تأکید است یعنی میتوانیم این چی سوال کنیم اگر با توجیکی مقایسه کنیم این چی و اگر گفتیم بو ندیر این چیست یعنی این چی است بو دولاب این جوان بو دولاب تر این جوان است یا این شکاف است مثلا بو کیم دیر یا بو کیم یعنی وقتی که در بین قوس آمد ما اختیار داریم میتونیم بو نگوییم بو دولاب بو کیم بو آرتمن دیگر بین قوس رو نمیخونیم اما اگر خواهیم که تأکید کنیم یا که خواسته باشیم که بگوییم پس اشکال ندارد بو کیم یعنی بو کیم دیر این کی است بو آرتمن دیر این آموزگار است شکلی در زبان توجیکی وقتی یک کس میپرسد این کی است ما میتوانیم بگوییم که این آموزگار است و میتوانیم بگوییم آموزگار معلم با یک کلمه جواب میدیم خب دوستانی عزیز و تمرین 3 رو نیز میخونیم و به همین درس امروز رو خاتمه میبخشیم اینجا نگاه کنیم این تمرین ها رو که ما کار کردگیم در بخش‌های مستقیم بونه بو این چیز این خانه است بو کیم این کیست بو کز این دخترش است bunlar ne اینها چی هستند bunlar çiçek یعنی اینها گل هستند بو کیم این کیست بو futbolcu این فوتبال باز است یعنی بازیگر فوتبال بو ne bu ağaç این چیست این درخت است بو کیم این کیست بو doktor این پزشک است دکتر است بو ne این چیست بو sandalye این کرسی است sandalye یعنی کرسی خب یک 3 دقیقه دیگه وقت داریم برای انجام درس خب همین sayfa رو بخونیم Xo'p, aşağıdaki kelimeleri uygun boşluklara yerleştirelim. Yani kelimeهای زیرین رو در جایهای مناسب در جایهای خالی مناسب جا میکنیم. مثلا اینجا خالی بودن در اصل اینها رو ما در بخش‌های مستقیم کار کردیم. از همین کلمه ها میگیریم در اینجا پر میکنیم. البته که یازی پر هستن دیگر نیاز به کار کردن نیست فقط میخونیم. Polis, pencere, öğretmen, otobüs, kuş, köpek, avukat, garson, postacı, kapı, telefon, çay, çanta, kedi, bilgisayar, mühendis, şarkıcı, ev, defter, hemşire. اکنون در اینجا نگاه کنیم کیم وقتی که شد علاقه یا وظیفه را در نظر دارد یا که کسب همون انسان یعنی شخصیت همون انسان یعنی درباره انسان است نه که شد درباره اشیا است چیز و حیوان ها مثلا هم میخونیم هم ترجمه میکنیم پلیس یا همون میلیسا öğretmen آموزگار avukات حمایتگر
یعنی ادوکات، گارسون پیشخدمت، پستاچی خط بیار می شود. پشتالیون با فکرم با زبان روسی میشه اگر خطا نکنیم. خطکشان یا خطکشان میشه یا خط بیار میشه. که پنجره، تیرزه، اتوبوس، کوش، پرنده، köpek، سگ، kapı، در، مهندس، şarkıcı، سراینده، حافظ میگیم. همشیره یعنی همشیره شفقت، به زبان روسی مدسسترا. بابا پدر، anne مادر. تلفن، چای، çanta cüzdan یا sumka. کدی گربه. bilgisayar کامپیوتر رویانه. ev خانه. دفتر. این بود ترجمه این کلمه ها. خب در اینجا یک موضوع نو آغاز می یابد، موضوع جمع ساختن، طریقه جمع ساختن کلمه ها. بنابراین این موضوع از اینجا خب یک لحظه دوستان، این موضوع از اینجا آغاز می یابد، موضوع جمع. این خیل خب این رو درس آینده میگیریم از اینجا. اما این کلمه ها مربوط به درس امروزه هستند. bunlar köpek یعنی اینها سگ هستند. bunlar کشید برای نزدیک. şunlar köpek آنها سگ هستند برای دور. وقتی درسم به انجام رسید، خب یک دقیقه دیگه از شما خواهش میکنیم. onlar köpek یعنی اونها سگ هستند. çok uzak یعنی برای خیلی دور. bunlar nedir؟ اینها چی هستند؟ bunlar bardaktır یعنی اینها استکان هستند. یعنی که اگر با bunlar جواب ندهیم، با جانشین اشاراتی چخلکتیم، در بالا گفتیم با جانشین اشاراتی اگر جواب ندهیم پس bardaklar میگیم. bardaklar یعنی استکان ها. bunlar kimdir؟ اینها کیا هستند؟ bunlar öğrencidir. اینها دانشجو هستند. öğrenciler دانشجویان. خب دوستان گرامی، طریقه جمع ساختن اسم ها رو در درس آینده خواهیم گرفت انشاءالله. خیلی آسان است، یعنی فرقیت از زبان تاجیکی و از زبان انگلیسی دیده خیلی آسان است. مثلا در زبان انگلیسی اسم ها اس میگیرن در اخیرش، یا اینکه ای اس میگیرن یا اینکه آی ای اس میگیرن و باز چند قاعده دیگه است برای جمع ساختن. در زبان تاجیکی نیز همچنین، یا اسم ها گان میگیرن یا آن میگیرن یا ها میگیرن یا اینکه یان میگیرن. اما در زبان ترکی لارلر میگیرن. لارلر. خب تشکر از یک و یک شما دوستان گرامی برای تماشای این نوار. موفق و مؤید سربلند باشین تا درس های نوبتی. خدا نگهدار.